سلام دوستان، وقتتون بخیر. من اومدم با یه آموزش دیگه از سایه خطی. امیدوارم که مورد پسند شما واقع بشه. حتما در آخر این آموزش نظراتتون رو با من به اشتراک بذارید. برای این سایه من از سایه های طیف رنگی آجوری و قهوه‌ای و مشکی و شاین طلایی و رنگ زرد استفاده کردم که خیلی شیک و خوشگل شد. انشالله که مورد پسند شما واقع بشه. فکر میکنم کاملا تکنیک های آموزشی مشخص هست توی کلیپ. اگر شما سوالی چیزی داشتید حتما بپرسید، من راهنماییتون میکنم. خب در اول توی قسمت استخوان پلکم اومدم یک حالت خطی ایجاد کردم و بعد به وسیله دستمال مرطوب اضافات